یکی از ابزارهای بسیار کاربردی که رویت رو یک محیط خاص کرده مسه. امروز میخوایم به یک سری از نکات بیسیک ولی بسیار مهم و کاربردی در محیط مس اشاره کنم، پس تا انتها حتما ویدیو رو ببینید. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال یوتیوب الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. دوستان، در این جلسه میخوام یک سری نکات بسیار کاربردی و مهم رو در محیط مس بهتون آموزش بدم که تقریبا برای ترسیم تمام پروژه ها و طراحیاتون احتیاج به استفاده از این موارد دارید. پس اگر میخواین نکته‌ای رو از دست ندید تا انتها ویدیو رو ببینید. اوکی، بدون معطلی بیشتر بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. دوستان، با هم یه پروژه جدید باز کنیم. متریک مولتی دیسیپلین اوکی میکنیم و منتظر میشیم که صفحه اصلی پروژه باز بشه. یونیت ستاپ رو با تایپ UN تنظیم میکنیم. لنگس رو میذاریم روی میترز، راوندینگ تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل M. اوکی. حالا بریم وارد فایل بشیم، نیو و کانسپچوال مس رو باز کنیم و روی مس کلیک میکنیم و اوپن میکنیم. وارد محیط جدید شدیم. دوباره یونیت ستاپ رو چک میکنیم و میذاریم لنگس رو میترز، راوندینگ تو دسیمال پلیسز و یونیت سیمبل M و اوکی میکنیم و اوکی. یه لاین میکشم بر روی صفحه. حالا میخوام 2 تا پوینت بر روی این ترسیم کنم، یکی به صورت draw on face و یکی هم به صورت draw on work plane. و تفاوت اصلی این به جز این که نقطه‌ای که به صورت draw on face ترسیم کردیم کوچکتر از نقطه‌ای که به صورت draw on work plane ترسیم کردیم، یه نکته و تفاوت بسیار اساسی و مهم در طراحی‌هامون داره اینه که نقطه‌ای که به صورت draw on face ترسیم می‌کنیم بر روی لاینمون هاست میشه و با لاین کامل جابجا میشه، ولی نقطه‌ای که به صورت draw on work plane ترسیم کردیم با خطمون جابجا نمیشه چون برای اون اصلا هاست نمیشه. یعنی خط رو که جابجا کنیم متوجه میشید که این نقطه جابجا نمیشه. خب این نقطه رو من پاک میکنم و کاری که میشه کرد، میتونیم به کمک این نقطه و خط ریوالو ترسیم کنید در محیط مس. به چه صورت؟ اینه که به کمک تب ست رو میزنیم، به کمک تب صفحه کاری انتخاب میکنیم بر روی این نقطه و هر پروفیلی که بخوایم بر روش ترسیم میکنیم. پروفیلمون رو انتخاب میکنیم، خط رو انتخاب میکنیم و در اینجا در قسمت فرم کرییت فرم رو میزنیم. میبینید که در محیط مس به راحتی میشه ریوالو تولید کرد بدون اینکه ما احتیاج به موارد دیگه ای داشته باشیم. و مورد دیگه ای که اینجا میتونیم بهش اشاره کنیم اینه که با انتخاب حجم تولید شده ریوالوی که تولید کردیم انتخاب میکنیم، اینجا یه فرمت المنت برامون باز میشه که میتونیم به صورت اکس-ری کنیم، یعنی داخل این حجمی که ساختیم و کامل ببینیم، و یا اینکه از پروفیل بزنیم و هر جایی از این ریوالوی که ترسیم کردیم میتونیم پروفیل اضافه کنیم، پروفیل رو انتخابش کنیم و شعاعش رو تغییر بدیم. میذارم روی 1 متر که کاملا محسوس باشه و این پروفیل رو هر جایی که بخوایم میتونیم ترسیم کنیم. خب مورد بعدی اینی که در محیط مس ما 2 تا اسپلاین داریم. یکی اسپلاینی که وقتی که میزنیم اسپلاینو با ترسیم نقاط اسپلاینمون هم ترسیم میشه. الان میدونید چرا به این سمت ترسیم شده؟ به خاطر اینکه ورک پلینمون بر روی صفحه نقطه بوده.
این صفحه نقطه‌ای که روش ست کردیم. ما اگر بیایم ورک پلینمون رو تغییر بدیم و بذاریم روی فرانت لفت و شو رو روشن کنیم، میتونیم اینجا یه دونه اسپلاین ترسیم کنیم که در جهت مد نظر ما باشه. این اسپلاین داره یه نقاطی هست که میشه کامل جابجاش کرد و تغییر شکل داد. این از این یکی رو پاک کنیم. حالت بعدی اسپلاین ترو پوینته که قبل از اینکه اسپلاین رو بخواین ترسیم کنین حتما باید نقاطی بر روی صفحه ترسیم کنید تا بتونید باهاش اسپلاین ترو پوینت بکشید. بعد از اینکه نقاط رو ترسیم کردیم، همه ی نقاط رو انتخاب میکنیم، اسپلاین ترو پوینت رو میزنیم و اینطوری ترسیم میشه. وقتی که یه اسپلاین رو یا یه شکل کرو رو، هر شکل کروی، چه دایره باشه، چه اسپلاین باشه، چه نیم دایره باشه، هر کدوم از این مواردی که در اینجا وجود داره و میتونیم استفاده کنیم، وقتی که انتخابش میکنیم در قسمت مودیفای گزینه‌ای به اسم دیواید داریم که دیواید پس رو بزنیم، این مسیر اسپلاین ما رو، وسیله کرو ما رو دیواید میکنه. من برم روی نمای بک که این تعداد دیواید ما، تعداد تقسیمات ما قابل تغییره که ما میتونیم از اینجا بهش تعداد بیشتر یا کمتری بدیم و از قسمت پراپرتیز ما میتونیم تعدادش رو تغییر بدیم. اگر بر روی فیکس نامبر باشه میتونیم کم و زیاد کنیم. از قسمت لی اوت میتونیم بهش بگیم که فیکس دیستنس باشه که باید بهش دیستنس بدیم، مثلا بگیم فاصله هر نقطه الان شده 10 متر، مثلا بگیم 12 متر باشه. و یا اینکه مثلا اگر بذاریم روی مینیمم دیستنس و یا ماکسیموم دیستنس که هر کدوم از اینها به این صورت بر روی اسپلاینمون یا بر روی شکل کرومون اعمال میشه. خب من میذارم بر روی فیکس نامبر. مورد بعد میجر تایپه که دو حالت داره، یکی کورد لنگث، یکی سگمنت لنگث، که این سگمنت لنگث بر روی دایره عمل میکنه و بر روی کروی دیگه عمل نمیکنه. حالا روی دایره بهتون توضیح میدم اینا. کورد لنگث هم که بر اساس طول وتر هستش و اگر شو نود نامبر رو فعال کنی بر روی هر کدوم از این نوت هامون نامبر میذاره، شماره میذاره و اگر فلیپ رو بزنی جهت شمارش نوت ها تغییر میکنه. دیدی؟ در اینجا دو مورد دیگه هم داریم به اسم beginning indent و end indent که اینها یک فاصله از ابتدا و انتهای کرومون در نظر میگیره که از اونجا دیواید بندی رو شروع کنه، تقسیم بندی رو شروع کنه. مثلا اگر اینو بذاریم روی 3 متر، فکر میکنم باید بیشتر بذاریم، 10 متر و اینم 10 متر. ببینید 10 متر اول رو رها کرد و از 10 متر به بعد شروع به شماره گذاری کرد و همچنین 10 متر آخر رو هم نگه داشت. خب حالا یه دایره براتون بکشم. اول ورک پلینم رو ست کنم روی لول 1 و اینجا یه دایره ترسیم کنم. خب وقتی دایره رو انتخاب کنم، دیواید پس رو بزنم، به من نود میده. این نودها رو از اینجا طبق توضیحات قبلی میشه کامل تقسیم بندی کرد، شماره هاش رو اکتیو کرد، فلیپ رو زد و همچنین میجر تایپی که گفتم اینجا بر اساس کورد لنگث بود و همین الان هم بر اساس کورد لنگث، به صورت سگمنت لنگث هم میشه روش اعمال بشه. و گزینه بعدی اگر من بیام یه دونه آرک ترسیم کنم،
این آلت رو هم میتونم دیواید کنم، انتخاب میکنم دیواید میکنم و میخوام دیوایدش رو بذارم روی 2 تا. بچه ها حداقل تعداد دیواید 2 تاست و حد اکثر تا 200 تا ما میتونیم این دیواید ها رو 200 قسمت تقسیمش کنیم. این ماکسیموم میزانیه که میشه برای دیوایداتون در نظر بگیرید. خب من روی 2 اینو برمیگردونم که یه نکته دیگه بهتون بگم. خب ما روش دیگه ای که برای دیواید کردن میتونیم استفاده کنیم اینه که رف پلین ترسیم کنیم. اینجا یه گزینه‌ای داریم در این قسمت درا به اسم پلین، یعنی میتونیم خط هامون رو به صورت ورک پلین ترسیم کنیم. پلین رو که بزنیم، لاین رو برداریم، ما میتونیم اینجا ورک پلین ترسیم کنیم که تمام خصوصیات ورک پلینی که ما باهاش کار میکردیم و داره. ورک پلین رو انتخاب میکنیم و از اینجا بهش نیم میدیم و حالا پیک رو بر میداریم و با فاصله 10 متر 10 متر پیک میکنیم. اگزیت میزنم، دوباره پلین رو میزنم، پیک رو بر میدارم و با فاصله 10 متر. علتی که نمیتونم این ورک پلین رو پیک کنم الان به خاطر اینکه ورک پلین هم جاش تغییر کرده. الان دوباره ست رو میزنم، روی لول 1 من ست میکنم. حالا پیک رو بزنم و با آفست 10 متر میتونم ورک پلینم رو پیک کنم. خب حالا هر کدوم از این ورک پلین ها رو انتخاب میکنیم و بهش نیم میدیم که بتونیم ازش استفاده کنیم. در قسمت خب اوکی، اگزیت رو میزنم، شکلم رو انتخاب میکنم و اینجا یک گزینه‌ای داریم به اسم اینترسکت لیست که وقتی اینو باز میکنیم 2 تا گزینه در اختیارمون میذاره. یکی این که اینترسکت، یکم اینترسکت لیست. اگه اینترسکت رو بزنیم شما میتونید تمام ورک پلین هایی رو که ترسیم کردین درگ کنید، انتخابش کنین و فینیش رو بزنیم که در جای تقاطع ورک پلین ها بر روی آرکمون نود ترسیم میکنه و میتونید شماره هاش هم اکتیو کنید که وضوح بیشتری داشته باشه. و یا اینکه میتونید آرک رو انتخاب کنید، اینترسکت رو بزنید، اینترسکت لیست رو بزنید و از اینجا ورک پلین هایی رو که تولید کردین انتخاب کنید. خب اوکی شد. شیفت رو میگیریم و 3 و تیک میزنیم و اوکی. میبینید که در محل تقاطع ورک پلین ها با دایرمون، با این آرکمون نود ایجاد کرد. دوستان این هم از پایان این جلسه. امیدوارم که ازش لذت برده باشید و براتون مفید باشه. این آموزش ها، این نکاتی که در این آموزش ذکر شد بسیار کاربردی و مهمه. روشون تمرین کنین تا ملکه ذهنتون بشه. دوستان ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنین، برای دوستان مهندستون شیر کنین و موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.